بوده کجا بوده ده اجماع بازار اینجا هم نمیدونم چند سال پیش پارسال بعد اونجا قدر ما رفتیم حالا مثلا قیافت خیلی آشنا موقع صدای تو امی دا اینجا بچه ها زنگ زده بود علی خان داماد محمد حرکت کرده چیز محمد اینجام دریا جنگلی ترکیه 2 دفعه آمدیم در دریا کم مانده بود بمیریم 15 روز میشه که نمینجیم اونم کوهی یونان یک دفعه آمدیم کشتیم سوراخ شد بعد دوباره آمدیم بعد دفعه دیگه رفتیم کشتیم و خاموش شد شو بود دیگه نفهمیدیم کجا رفتیم داره میریم یک کشوری که به ایمون رسیدگی کنه واقعا هم درس بخونیم جنگلک والا مختار مشکل اینجاست مگه کی اینجا شب میخواد تو این بیابون جنگل چون کشورهای اروپایی انسانیت در وجودش هست احساس درکشان بالاست فرهنگ اینجا چی؟ مخصوصا ایران آشخارن ایران یه ذره هم انسانیت در وجودش نیست